هرچو از مال دنیا داشت داد، خطه بلخ و بخارا داشت داد. سنت والای و دیوان داشت داد، تخت سامان داشت داد. دشمن دانشگدایش دانش سینا گرفت، دشمنی بی سنتش دیوان مولانا گرفت. دشمنی صورت پرستش صورت بهزاد برد، دشمنی بی خانهش در خانه او جا گرفت. قامت کوتاه منقیت از منار کله اهل خراسان شد بلند، پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. از وطن تا بر کفن هر بود و نابودش که بود، بر وطن طلب و کفن طلبنده ها بخشید و داد. از وطن تا بر کفن خود را ادا کرد، از وطن تا بر کفن خود را گدا کرد. در میان تنگ چشمانی که چشم تنگشان را هیچ گنج پر نمی کرد، 7 خان رستمش را بر هدر گستورد، 7 گنج قیمت افراسیابش را بر هدر ریخت، 7 ملکش را فدا کرد. عاقبت از 7 اقلیم زیر پایش 1 قدم ماند. 1 قدم از ملک جمع ماند، لیک در دستش قلم ماند. با قلم در هر قدم ماند. مغز کوهستان در آمد، بلکه گورستان در آمد. ترک دنیا کرد و ترک شاعری نه، ترک این پیغمبری نه. غارها را مکتب شعر و غزل کرد، در زبان مادری سحر و عمل کرد. جلد دیوان غزل را جلد دیوان ازل کرد. تا هنوز از طاق غاره، از مغاک از مغاره، از مزار و گوشه ویرانه می توان دریافت تومار بیاز دفتر از شاعر گمنام. در سرایش تاجیک از بخت نگون، گرچه با گبر و مسلمان همسرا بود، هم رسول و هم خدا بود، در زبان اما جدا بود. آج گم کرد و زبان را گم نکرد، تاج گم کرد و زبان را گم نکرد، تخت گم کرد و زبان را گم نکرد، رخت گم کرد و زبان را گم نکرد، بخت گم کرد و زبان را گم نکرد. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است. تا زبان دارد وطندار است او، تا زبان دار است بسیار است او. بے شمار است، بے حساب است، بے حد است، بے سرحد است.